سلام، لطفاً خودتون رو دست کم نگیرید. این جمله کلیدی برنامه مهاجرتی ماست. یه برنامه مهاجرتی جذاب که خیلی از شماها به اون دعوتید. از فارغ التحصیلان و شاغلین رشته‌های مهندسی، مددکاری اجتماعی و آیتی گرفته تا مدیران تو زمینه‌های مختلف. از شمایی که فارغ التحصیل رشته‌های مالی و اقتصادی هستید تا صاحبان مهارت و حرفه‌های فنی. میزبان شما تو این برنامه مهاجرتی استان ساسکاچوان کاناداست. یه استان زیبا و جذاب با هزینه‌های زندگی پایین، فرصت‌های شغلی بالا و سیستم مهاجرتی منظم و البته خوشقول. حداکثر سن برای کسب امتیاز کافی تو این برنامه مهاجرتی 45 سالگیه و این بین سایر برنامه‌ها یه فرصت طلایی محسوب میشه. شما با مدرک دانشگاهی و 10 سال سابقه کار دائم تو حرفه تخصصیتون و البته دانش زبانی کمی بالاتر از متوسط، گزینه مناسبی برای این برنامه مهاجرتی به حساب میایید. البته صاحبان مهارت و حرفه‌ها علاوه بر اینها یه مدرک از سازمان فنی و حرفه‌ای هم لازم دارن که 10 سال از تاریخ صدورش گذشته باشه. حالا با داشتن این شرایط مهم اینه که رزومه استانداردی داشته باشین و تشریفات مربوط به تشکیل پرونده به درستی و مطابق قواعد استان ساسکاچوان انجام بشه. در کمپارس کارشناسان، مشاوران و وکلای با تجربه‌ای هستند که انجام این تشریفات حساس تخصص اوناست. امتیاز کمپارس تو اینه که تشریفات اداری و ثبت پیگیری‌ها رو با دقت و سرعت بیشتری انجام میده، خصوصا تو مشاغل نظاممند که حساسیت بالاتری رو میطلبه. پس اقدام برای لایسنس یا گواهی اشتغال استانیتون هم با ماست. کارشناسان ما در شرکت کمپارس با ارزیابی اولیه شرایط شما شانس قبولیتون رو بررسی میکنن و سعی میکنن ریسک پرونده شما رو به حداقل برسونن. همین الان میتونین با مراجعه به وبسایت campars.com فرم ارزیابی رایگان رو همونجا تکمیل یا اینکه برای دریافت مشاوره رایگان با تلفن‌های کمپارس در ارتباط باشید. مهاجرت شما هدف ما نیست. ما به موفقیت شما در سرزمین جدید می‌اندیشیم.